غده تیروئید یکی از غده‌های درونریز بدن هست که جایگاهش در جلوی گردن هست، مقداری پایین‌تر از حنجره و مقداری بالاتر از استخوان جناح. مشکلاتی که میتونه این غده رو درگیر بکنه کمکاری، پرکاری و نودول‌ها و بعضی وقتا سرطان‌های تیروئید هست. امروز میخوام در مورد کمکاری تیروئید با شما صحبت بکنم. به نام خدا، من دکتر رحیم زاهدی هستم، فوق تخصص غدد و متابولیسم. امروز پزشک شما در کانال دکتر 724 هستم. خیلی خوشحال هستیم از اینکه با یه ویدیوی دیگه از کانال اطلاعات پزشکی دکتر 724 در خدمتتون هستیم. در این ویدیوها پزشکان با تخصصهای مختلف به سوالات شما پاسخ میدن. همین الان تو کامنت ها سوال خودتون رو بپرسید. قبل از اینکه بریم ویدیو رو ببینیم لطفاً لایک و کامنت و سابسکرایب چنل فراموش نشه. تیروئید یکی از غده‌های درونریز بدن هست که وظیفه‌اش در واقع تنظیم متابولیسم بدن، تنظیم سوخت ساز بدن، ذخیره انرژی بدن هست. جایگاه تیروئید قسمت جلوی گردن هست، مقداری پایین‌تر از حنجره و مقداری بالاتر از استخوان جناح. معمولا تو خط وسط هست، مگر اینکه حالا به شرایطی بزرگ بشه، یکی از لوب‌هاش بزرگ بشه، اون وقت ممکنه که اون حالت تقارنش از دست بده. مشکلاتی که تیروئید رو درگیر میکنه بیماری کمکاری تیروئید هست. یعنی در واقع تیروئید قادر به ساختن هورمون تیروئید نشده و اعمالی که ناشی از هورمون تیروئید هست در بدن کم میشه و یا متوقف میشه. یک سری علائم راجع به کمکاری تیروئید وجود داره. هیچ کدوم از این علائم اختصاصی نیستن. یک سری علائم هست ممکنه تو شرایط دیگه، تو بیماری‌های دیگه هم باشه. حالا علائم شایعش به این صورته که کاهش انرژی، احساس خستگی، یک سری علائمی که ناشی از تأثیر تیروئید بر دستگاه‌های دیگه بدن هست، مثل علائم پوستی، خشکی پوست، نازک شدن موها یا حتی ریزش مو، ذبل شدن موها، علائمی مثل کند شدن ضربان قلب، کاهش ظرفیت ورزش و اگر شدید باشه و درمان نشده باشه ممکنه که منجر به اختلال حافظه، اختلال تمرکز، یک سری علائم عصبی بشه. در واقع تو چه کسایی ما به کمکاری تیروئید شک بکنیم؟ یک سری پیشنهادها هست از مجامع علمی که بیاییم ما همه افراد رو از یک سنی به بعد تست تیروئید انجام بدیم. حالا این نظریه خیلی طرفدار نداره، ولی راجع به کسایی که یه مقدار علائم دارن، مثلا کسی که خستگی داره، کسی که مشکل کنترل وزن داره، یعنی بدون اینکه در واقع کالری دریافتیش زیاد بشه افزایش وزن پیدا میکنه. البته این افزایش وزن در حد چاقی شدید نمیتونه باشه. یا یک سری علائم دیگه توی خانم ها اختلال قاعدگی بده، علائم پوستی بده. اینها رو ما توصیه میکنیم که با آزمایش، یعنی تشخیص کمکاری تیروئید با آزمایشگاه هست. تست آزمایشگاهی TSH براشون درخواست میکنیم، یعنی اولین تست و بهترین تست برای تشخیصش TSH هست، تستی دیگه لازم نیست. بر اساس TSH ما تستای دیگری رو ممکنه درخواست بکنیم یا ممکنه با همون TSH تشخیصمون رو بذاریم. بعد از اینکه تست رو درخواست کردیم بسته به رنج TSH هست. حالا رنج طبیعی TSHی که در نظر میگیریم 0.5 تا 4.5 هست. معمولاً
نیم تا 4.5 رو نرمال در نظر میگیریم، راجع به در واقع جمعیت عمومی صحبت میکنیم. جالبه که این TSH با افزایش سن ممکنه افزایش پیدا کنه. مثلا یک آقا یا خانم 80 ساله ممکنه یه TSH 7.5 براش نرمال در نظر گرفته بشه، ولی همین TSH 7.5 برای خانم 30 ساله بالا در نظر گرفته میشه. و این نکته مهمیه که بعضی وقتا تشخیص کمکاری تیروئید گذاشته میشه در صورتی که اون تست، اون سطح TSH برای اون فرد نرمال بوده و نیاز به درمان نداشته. درمان تیروئید در واقع جایگزینی هورمون تیروئید هست که به شکل قرص هست، یعنی چیزی که توی کشور ما در دسترسه قرص تیروئید هست. اسم قرص تیروئید، اسم ژنریکش لوتیروکسین هست. حالا ممکنه با برندهای مختلفی تهیه بشه. حالا توی کشورهای دیگه به شکل سافت ژل و به شکل لیکوید یا مایع هم در دسترس هست که ما در واقع بهش دسترسی نداریم، یا به شکل تزریقی. پس درمان کمکاری تیروئید فقط با جایگزینی هورمون تیروئید هست. در واقع میگم درمان تیروئید این که ما این دارو رو بخوریم و این کمکاری کلاً رفع بشه و درمان رو بذاریم کنار، این برداشت نشه. درمان ما جایگزینی هورمون تیروئید به شکل لوتیروکسین هست و معمولاً توی اکثر موارد این درمان طولانی مدته، یعنی برای همیشه هست، تا در واقع لایف لانگ یا تا آخر زندگی هست. این که چه عواملی باعث این کمکاری میشه؟ شایع‌ترین علت کمکاری تیروئید خود سیستم ایمنی بدن هست. یعنی شاید بیش از 90% علل کمکاری تیروئید علل خود ایمن هست. بهش میگن خود ایمن یا اوتو ایمیون. یعنی سیستم ایمنی بدن به تیروئید حمله کرده و میخواد تیروئید رو از کار بندازه. علتش چی هست؟ علتش ناشناخته هست. حالا خیلی از موارد این علت اوتوایمیون میتونه حالت ارثی و خانوادگی داشته باشه. از علتهای دیگر کمبود یود هست. حالا خوشبختانه تو کشور ما نزدیک 30 ساله که با برنامه‌ای که اجرا شده و اضافه کردن یود به نمک خوراکی، این معضل از کشور ما در واقع رفع شده. قبلا شاید مثلا 40 سال 50 سال قبل کشور ما هم جز مناطقی بود که دچار کمبود یود بود، ولی با این جایگزینی این مشکل برای ما رفع شده. علتهای دیگه هم ممکنه باشه. حالا اون علتها خیلی شایع نیست، خیلی نادر هست. یه سری بیماری‌های ذخیره‌ای، مثلا ذخیره آهن تو بدن زیاد بشه و بره مثلا توی تیروئید ذخیره بشه، یا یه سری بیماری‌های دیگه مثل سارکویدوز، هموکروماتوز، اینها ممکنه باعث این کمکاری بشه. یک سری داروها ممکنه که باعث کمکاری تیروئید بشن. حالا از داروهایی که شایع هست لیتیوم هست. لیتیوم جزو داروهایی که تو روانپزشکی استفاده میشه. و از داروهای دیگه آمیودارون هست. البته آمیودارون میتونه هم باعث کمکاری بشه هم باعث پرکاری بشه. پس یک سری علتهای مختلفی برای کمکاری تیروئید وجود داره و شایع‌ترین علتش همون علت خود ایمن یا اوتوایمیون هست که بهش میگن کمکاری هاشیموتو. بعد از اینکه ما درمان رو شروع کردیم، تا زمانی که TSH ما در اون سطحی که میخوایم قرار بگیره، هر 2 ماه آزمایش میگیریم. هر 6 تا 8 هفته TSH چک میکنیم. بسته به عددی که هست ما دارو رو کم میکنیم یا زیاد میکنیم. شروع درمان معمولا یک فردی که مشکل قلبی نداره و وزنش وزن نرمالی هست، مثلا 70 کیلوگرم وزن داره، با یک قرص 0.1 میلی گرم یا 100 میکرو شروع میشه. حالا بخوایم بر اساس وزن دقیق تر بگیم 1.6 میکروگرم
به ازای هر کیلوگرم وزن بدن که همون حدود میشه. این درمان که شروع شد، افزایش یا کاهش درمان ما یه حد مشخصی داره. یعنی نمیتونیم ما یکو دارو رو 2 برابر بکنیم یا یکو دارو رو نصف کنیم. چیزی که در واقع مجامع علمی طی مطالعات زیادی به این نتیجه رسیدند، ما ملزم هستیم که روزانه 12.5 تا 25 میکروگرم دوز لوتیروکسین رو کم بکنیم یا زیاد بکنیم. حالا این دوز رو میتونیم به صورت هفتگی حساب بکنیم. بگیم که مثلا من میخوام 25 میکروگرم روزانه این رو زیاد بکنم، دوز هفتگیش میشه نزدیک 2 قرص. اون 2 تا قرص رو میایم به 2 تا روز مثلا آخر هفته اضافه میکنیم. دیگه لازم نیست که هر روز بگیم که 25 صدم 1/4 قرص حتما باید خورده بشه. و بعد از اینکه ما TSH رو تنظیم کردیم، اون موقع دیگه آزمایش ما میشه سالی 1 بار و بعضی وقتا هر 2 سال 1 بار. یعنی لازم نیست که بعد از اینکه ما اون دوز مورد نیاز بدن رو پیدا کردیم هر 2 ماه یا هر 3 ماه آزمایش چک بشه. سوالاتی که در واقع مراجعین ما میپرسن و ذهنشون رو مشغول کرده، این که خب الان یه نفر کمکاری تیروئید داره و درمان نمیکنه، چه عوارضی میتونه براش داشته باشه؟ همونطوری که ابتدا عرض کردم، تیروئید در واقع متابولیسم کل بدن رو تنظیم میکنه و به خاطر این هدف روی کلیه سیستم‌های بدن در واقع کنترل داره. یعنی از سیستم قلبی گرفته، سیستم گوارشی گرفته، سیستم مغز و در واقع سیستم عصبی گرفته، کلیه سیستم ها رو کنترل میکنه. اگر کسی کمکاری تیروئید شناخته شده داره و درمان نکنه، دچار عوارض اینها میشه. مثلا دچار یه یبوست طول کشیده میشه، دچار خشکی پوست، ریزش مو میشه، توی خانم ها دچار اختلال قاعدگی میشه، باعث ناباروری میشه. توی سیستم قلبی عروقی ممکنه که باعث تشدید نارسایی قلبی بشه یا اصلا ایجاد نارسایی قلبی بشه، باعث بشه که اطراف در واقع حفره‌های قلب یا حتی اطراف ریه آب جمع بشه. بنابراین درمان کمکاری تیروئید برای همه ثابت شده هست به خاطر طیف وسیع عوارضی که ممکنه داشته باشه. سوالی که مکرراً در واقع پرسیده میشه از ما، حالا کسی که کمکاری تیروئید داره رژیم غذایی مخصوصی داره؟ یک سری مراجعین میان مثلا میگن که من یه جایی خوندم که گفتن که شما اصلا نباید کلم بخوری یا اصلا نباید سویا بخوری. درسته، یه سری از مواد غذایی هستن که اینا رو میگن اصطلاحاً گواتروژنن، یعنی باعث میشن که اون ساخت هورمون تیروئید دچار اشکال بشه، جذب یود توی تیروئید دچار اشکال بشه. حالا توی کسی که کمکاری تیروئید داره آیا باید رژیم غذایی خاصی رعایت بکنه؟ هیچ کدوم از مجامع علمی و هیچ کدوم از رفرنس های علمی این رو توصیه نمی‌کنه. حالا مثلا ماده غذایی مثل کلم وقتی پخته بشه اون حالت گواتروژنش از دست میده. یعنی کسی که کمکاری تیروئید داره و تحت درمان با لوتیروکسین هست آزادانه میتونه یه رژیم نرمال داشته باشه و ملزم به رعایت رژیم خاصی نیست. سوال دیگه ای که ممکنه برای مراجعین تو ذهنشون باشه این که درمان دیگه ای غیر از لوتیروکسین وجود داره. باید بگم خیر، یعنی جایگزینی هورمون تیروئید تنها درمان ما هست. حالا یه عده میان میگن که مثلا من یه فامیلی داشتم که پرکاری تیروئید داشت، این تیروئیدش رو عمل کرد و خوب شد. خب راجع به کمکاری تیروئید ما با تیروئیدی طرف هستیم که هورمون نمیسازه. یعنی ما عملاً مثل اینکه تیروئید این آدم رو در آوردیم. یعنی این فرد بره جراحی بکنه
اتفاقی براش نمیفته. خب این تیروئید که کار نمیکرد، برداشتنش دیگه سودی نداره. پس درمان جراحی برای درمان کمکاری تیروئید هیچ جایگاهی نداره. حالا درمان‌های جراحی توی مشکلات دیگه است که حالا تو بحث‌های دیگه بهش خواهیم پرداخت. سوالات دیگه ای که ممکنه ذهن مراجعین رو درگیر کرده باشه این که توی بارداری مشکلی میتونه ایجاد بکنه. بله، خود جنین تا هفته 13 بعضی وقتا تا هفته 16 تیروئید نداره، یعنی هنوز تیروئیدش به اون کارایی لازم نرسیده و وابسته به هورمون تیروئید مادر هست. بنابراین اون در واقع 2-3 ماه اول مهم هست، چون تکامل جنین مخصوصا تکامل ساختار سیستم عصبیش ممکنه دچار مشکل بشه. پس اگر کسی کمکاری تیروئید شناخته شده داره و این کمکاری یک حالت شدید داره، ممکنه درمان نشه، به جنین آسیب برسه، یا اینکه خود بارداری رو به خطر بندازه. ممکنه باعث زایمان زودرس بشه، باعث سقط بشه. پس توی بارداری درمانش مهمتر میشه. اینکه توی بارداری این دارویی که میخوریم سیف، امنه، برای جنین مشکلی نداره. بله، کاملا امنه، هیچ مشکلی برای جنین ایجاد نمیکنه. و جالبه که توی بارداری نیاز به در واقع دوز دارو زیاد میشه. یعنی کسی که از قبل از بارداری تشخیص کمکاری تیروئید براش گذاشتن، به محض اینکه تست بارداریش مثبت میشه ما میگیم که حداقل 30% درمان تو باید زیاد بکنیم. حالا هر یک ماه در طول بارداری به خاطر اهمیتی که موضوع داره، تأثیری که هم بر روی جنین ممکنه داشته باشه و هم توی خود بارداری، اینجا دیگه در واقع اون فواصل تستمون رو کمش میکنیم. هر ماه آزمایش TSH میگیریم و در صورتی که تنظیم شد دوز دارو هر 3 ماه یک بار کفایت میکنه. از سوالات دیگه ای که ممکنه توی ذهن مراجعین باشه یا کسایی که درگیرشن، این که ممکنه کمکاری تیروئید تبدیل به پرکاری تیروئید بشه. بله، امکانش هست. حالا این احتمال زیاد نیست، چون ما پرکاری تیروئید رو داریم که در واقع علت اون هم سیستم ایمنی هست، بهش میگن پرکاری گریوز. این دوتا بیماری یعنی هاشیموتو و گریوز به همدیگه تبدیل میشن. احتمال تبدیل کمکاری تیروئید به پرکاری تیروئید هست، ولی معمولا احتمالش کمتره. یعنی بیشتر پرکاری تیروئید گریوز ممکنه به کمکاری تبدیل بشه. یک حالتی از کمکاری هم هست که ما بهش میگیم کمکاری ساب کلینیکال، یعنی یک کمکاری که صرفاً تو آزمایش ما متوجهش میشیم. یعنی اون بحثایی که عرض کردم خدمتتون راجع به کمکاری اوورت یا کمکاری آشکار تیروئید بود. یه شرایط رو داریم که حالا فرد به دلایل مختلف آزمایش تیروئید داده و تو آزمایش تیروئید TSHش بالاتر از رنج نرمال بوده، هورمون تیروئیدش نرمال هست و علائم کمکاری تیروئید رو هم اون علائم اصلی که گفتم رو نداره. به این نوع کمکاری میگیم کمکاری ساب کلینیکال یا کمکاری که هنوز علامت دار نشده و صرفاً تو آزمایش تشخیص داده شده. این قسمت در واقع مهم هست، چون ما همه موارد کمکاری ساب کلینیکال رو درمان نمی کنیم. خیلی از مراجعین میان پیش ما و مثلا 1 سال قبل یه دونه آزمایش TSH داده و تو اون آزمایش TSHش مثلا 6 بوده و با همون یک آزمایش براش درمان شروع شده و این رو داره ادامه میده. توصیه‌ای که میکنیم برای تشخیص کمکاری نوع ساب کلینیکال ما حتما 2 تا تست نیاز داریم. یعنی اگر فردی یک تست TSH داد و این بالاتر از حد نرمال بود، 3 ماه دیگر باید یک بار دیگه چک بکنیم. یعنی ما
حتما باید به صورت در واقع اون تایم 3 ماهه اون TSH رو بالا داشته باشیم که متقاعد بشیم این کمکاری ساب کلینیکال تو اون فرد وجود داره. پس با یک تست TSH بالاتر از نرمال، مثلا بالای 4.5، ما درمان رو شروع نخواهیم کرد. چرا؟ چون این درمان عوارض داره. یعنی کسی که تیروئیدش مشکل نداره اگه قرص لوتیروکسین رو بخوره به سمت پرکاری تیروئید میره، هورمون تیروئید تو بدنش زیاد میشه، دچار حالت پرکاری تیروئید ساختگی میشه و این عوارض داره. روی سیستم قلب عروقی عوارض داره، روی سیستم استخوانی عوارض داره، ممکنه طولانی مدت باعث پوکی استخوان بشه و خب علائم پرکاری تیروئید تحمیل بشه و این فرد رو آزار بده و کیفیت زندگیش رو پایین بیاره. برای همین این کمکاری ساب کلینیکال، چیزی که ما به وفور میبینیم، با یک تست آزمایشگاهی برای شروع درمان عجله نشه. 3 ماه دیگر دوباره تست رو چک میکنیم. اگر دوباره بالا بود تشخیص کمکاری ساب کلینیکال میذاریم. حالا بعد از اینکه تشخیص کمکاری ساب کلینیکال گذاشتیم، چه کسایی رو درمان بکنیم؟ ما همه رو نمیخوایم درمان بکنیم. خیلی از در واقع افرادی که کمکاری ساب کلینیکال دارن نیاز به درمان ندارن. چه کسایی نیاز به درمان دارن؟ مهمترین افراد کسایی که قصد بارداری دارن، چون تو مطالعات دیده شده که این کمکاری ساب کلینیکال ممکنه که بارداری رو به خطر بیندازه، مثلا باعث زایمان زودرس بشه، باعث سقط بشه. کمکاری ساب کلینیکال رو توی بارداری درمان میکنیم. سطح TSH برای ما مهمه. TSH بالای 10 رو معمولا ما دوست داریم درمان بکنیم. یک آزمایش دیگه هست غیر از TSH که ما بعد از TSH چک میکنیم، آنتیبادی در واقع تیروئید هست، به اسم TPO آنتیبادی شناخته میشه. کسایی که سطح آنتیبادی TPO اینها هم بالا هست، اونا هم نیاز به شروع درمان دارن. بقیه افراد معمولا نیاز به درمان ندارن، مخصوصا کسایی که سنشون یکم بالا هست. همونطوری که گفتم مقدار TSH با افزایش سن بالا میره، یعنی اون رنج 0.5 تا 4.5 که میگیم برای زیر 60 سال، زیر 65 سال هست. بعد از اون سن TSH بالا میره. ممکنه مثلا به یه فرد 70 ساله ما TSH 6 رو بگیم طبیعیه، برای یک فرد 80 ساله TSH 7 رو بگیم طبیعیه. نکته دیگری که هست، استفاده از لوتیروکسین برای اهداف دیگه است. یه عده میان میگن که من برای وزنم مشکل داشتم، اضافه وزن داشتم، چاقی داشتم و این رو مراجعه کردم، به من گفتن که متابولیسم شما پایین هست، برای همین من شروع کردم یا به من تجویز کردن که من لوتیروکسین دارم میخورم. به هیچ وجه این توصیه نمیشه، به خاطر عوارضی که این درمان ممکنه برای شما داشته باشه و زندگی شما رو، سلامتی شما رو دچار خطر بکنه و تأثیری هم برای شما نخواهد داشت. یعنی به هیچ عنوان از لوتیروکسین به عنوان تحریک متابولیسم یا کمک در درمان چاقی و برای لاغر شدن نباید استفاده کرد.